بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. ممنون آقای آرتین خرمی. آقای مولایی ممنون، فراموش کرده بودم. گفتیم که هفته قبل رسیدیم به حل معادلات، چون با معادلات دیفرانسیل اینا هم ارزن یکی هن، من همش اشتباه میگیرم. رسیدیم به روابط بازگشتی همگن از مرتبه دو تا فرم معرفی کردیم. مثلا گفتیم میتونه بشه یه آی ضرب در آن، یه به اضافه یه به ضرب در آن به اضافه یک، آن به اضافه یک. یه ذره زوم نمیکنه. به اضافه یه دونه عددی مانند سی ضرب در آن به اضافه دو، این آ به سه ضریب هستن برابر با یه تابعی بر حسب n. اینو بهش گفتیم یک معادله، یک رابطه بازگشتی درجه دو. خیلی عذر میخوام چون دقیقا دیروز هم همون معادله دیفرانسیل رو با همین روش گفتیم، یه ذره خاطر همین اینا پیش میاد. اینو بهش گفتیم درجه دو، چون این آینه به اضافه دو، این آینه اختلاف کمترین و بیشترین دو واحد هستش، بهش میگیم درجه دو. این آبسه هم ضریبشون عدد ثابت هم بهشون میگیم با ضرایب ثابت خطی هم که هستش. اگر طرف دوم برابر صفر باشد اینو بهش میگیم همگن، یعنی این fnی که الان اینجا نوشته نداشته باشیم، برابر صفر باشه بهش میگیم همگن. اگر fn باشد بهش میگیم غیر همگن. برای حل گفتیم کاری که میکنید میاد کمترین اندیس رو پیدا میکنید. پس اسم نمیذاریم که an رو پیدا میکنید یا an منهای دو، اینها نه. کمترین اندیس رو در این رابطه بازگشتی بیاید پیدا بکنید. خب یا اندیس n هست، یا اندیس n به اضافه یک، یا اندیس n به اضافه دو، که قطعا کمترین اندیس توی این رابطه اندیس n هستش. میگن آقای علی رضالو به جای کمترین اندیس آر به توان صفر، منظور آر به توان صفر یکه دیگه، بعد بیاید یکی به اندیس اضافه کنید n به اضافه یک. خب میشه یه دونه به توان اضافه کنید، یکی به اندیس اضافه کنید n به اضافه دو، یکی به توان اضافه کنید، یکی به اندیس اضافه کنید n به اضافه سه، یکی به توان اضافه کنید. این معادله مشخصه رو به شما میده. اگه اینها رو ببریم جایگذاری کنیم، خب برابر آ ضرب در آن چنده؟ یکه، پس میشه آ به اضافه به ضرب در آن به اضافه یک. آن به اضافه یک چی شد؟ شد آر به اضافه یک. سی ضرب در آن به اضافه دو چی شد؟ آن به اضافه دو هم که آر به توان دوه، پس میشه سی ضرب در آر دو. فعلا همگن رو برای شروع میکنیم. این یک معادله درجه دوه، این رو حل کنیم. بعد این که حل کردیم گفتیم سه حالت داره دیگه. یا دلتامون مثبت، خب دو تا ریشه به دست میاریم. مثلا فرض کنید آر1 و آر2 رو به دست آوردیم، دو تا عدد به عنوان ریشه ها به دست میاریم. در این حالت جواب از قبل مشخصه. آنی که داریم، کاش اینها رو از جزوه میدیدیم که سریعتر میرفتیم. آن هستش C1، این یکی از ریشه هایی که به دست آوردید مثلا اسمش آر1 باشه، به توان n به اضافه C2 ضرب در R2 به توان n. یا اینکه دلتای شما صفر، یه دونه ریشه مضاعف دارید، بهش میگفتید ریشه مضاعف. در این حالت AN برابر هستش با یه دونه ریشه داریم RN ضرب در C1 به اضافه C2 ضرب در n میشه. یا اینکه دلتا منفی هستش که این آر شما برابر هستش با آلفا به اضافه آیتا بتا، که خب آلفا و بتا رو تو رابطه آن جایگذار کنیم. پس خلاصه برای هر حالتی که پیش بیاد دیگه جواب از قبل مشخصه، فقط کافیه که این آر رو ببریم در اینجا جایگذاری کنیم. و توضیح هم دادیم مثلا به اندیس کاریتون نباشه. ممکنه که معادله درجه دوم فرمش به این فرم باشه: آ اندیس n به اضافه به اندیس آ n منهای یک به اضافه c اندیس آ n منهای دو برابر با یه fn باشه. خب اینم دوباره این ضریب آ n منهای دو، این آ n اختلافشون دو واحده، اینم دوباره درجه دومه. میخواید حالا جایگذاری کنید کمترین اندیس، این دفعه آ n منهای دو. دوباره همون کارو میکنید، کمترین رو پیدا میکنید، به جاش میذارید یک یا همون آر صفر، بعد یکی به اندیس اضافه میکنید، آن منهای یک میشه،
به توان یکی اضافه میکنید، همینطوری ادامه میدید. معادله مشخصه جوابها بالاخره یکی از این دو حالت اتفاق میفته. به خاطر همین تاکید میکنیم که اینجا نگیم به جای آن صفر بذارید یا به جای آن منهای دو، بلکه همون بگیم به جای کمترین اندیس بیاد صفر قرار بدید و معادله رو حل. خب مثال بزنیم. مثال اومده یه معادله به ما داده. من اینجا نوشتم صورت سوال رو که اینجا سریع بنویسم. گفته آن برابر هستش با منفی آ اندیس n منهای 1 منهای 6 تا مثبت 6 تا آ اندیس n منهای 2 مثبت 6 تا آ اندیس. دو تا شرط اولیه هم داده. آ صفر رو گفته منهای 1، بعد آ 1 رو هم گفته برابر 8. اینجا هم که دیگه قطعا این بزرگتر مساوی 2 خواهد بود دیگه. گفته خب این رو شما بیایید حل کنید. برای اینکه من این رو حل کنم اول میام کمترین اندیس رو پیدا میکنم. کمترین اندیس الان کدومه؟ آ اندیس n منهای 2 آقای علی رضالو از دانشجویان قدیمی ما، که خب به جاش قراره بذاریم 1، منظور آر صفر. حالا یکی به اندیس اضافه میکنم، یکی به توان اضافه میکنم. یکی به اندیس اضافه میکنم، یکی به توان. ولی دیگه ادامه نمیدم چون فقط همینا رو لازم دارم دیگه. اینا رو ببریم در معادله جایگذاری کنیم. یعنی به جای این آن منهای 2 خب به دست آوردم آن منهای 2 رو میخوام به جاش 1 بذارم. به جای این آنی که اینجاست به دست آوردم آن منهای 1 که اینجاست میخوام آر بذارم. به جای این آن هم میخوام آر به توان 2 بذارم. اینا رو جایگذاری میکنم، بعد میارم اینا رو هم توی یه طرف جمع میکنم. یعنی میشه آر به توان 2 به اضافه اون آر میاد طرف اول به اضافه 6 هم که بیاد طرف اول منهای 6 طرف دوم برابر 0. این برابر 0 نشون میده که معادله من هم یک معادله همگن هستش دیگه. طرف دوم تابع بر حسب n نداریم. خب اینو میتونید حل کنید اگر به روش دلتا برید که باید بگید دلتا مثبته و ریشه ها رو به دست برید، یا اینکه خب اتحاد جمله مشترک دو تا عدد جمعش بشه مثبت 1 ضربش بشه منهای 6. دو تا عدد جمع کنیم بشه مثبت 1، اگر هم ضرب کنیم بشه، پس جمع کنیم بشه مثبت 1، اگر هم ضرب کنیم بشه مثبت 6. کدوما میشن؟ دو تا عددی که اگر جمع کنم بشه 1، اگر هم ضرب کنم آره مثبت 3 و منهای 2. پس این میشه آر به اضافه 3، پس این میشه آر به اضافه 3 ضرب در آر منهای 2. جمع کنیم میشه 1، ضرب کنیم هم میشه 0. خب برابر 0 از اینجا آر برابر منهای 3 یه ریشه هستش، آر برابر 2 هم یه ریشه. خب ریشه ها به دست اومد 3 و 2. جواب چیه؟ جواب از قبل مشخص هستش دیگه. اینجا هم باز دوباره ما خود بالاتر هم نوشتیم این حالت اول اتفاق افتاد، این حالت اول اتفاق افتاد. دو تا ریشه به دست بیاریم میشه C1 ریشه اول به توان n به اضافه C2 ریشه دوم به توان. خب اگر یاری کنه سامانه. پس آنی که من دنبالش بودم، میشه C1 ریشه اول مثلا 2 به توان n به اضافه 2 به توان n به اضافه C2 ریشه دوم، یعنی مثلا منهای 3 به توان n. این جواب هستش. ولی این جواب یه مشکل داره. اون مشکل هم وجود این C1 و C2 که باید با استفاده از این شروط اولیه این رو حل کنیم. شرط اولیه این اولیه میگه که آ0 برابر منهای 1. یعنی به جای n اگر صفر بذارید توی این جوابی که به دست آوردیم، به جای n ها صفر بذارید باید برابر منهای 1 باشه. اینو اگر من جایگذاری کنم خب آ صفر رو که دیگه نمیخواد بنویسم، میشه C1 ضرب در 2 به توان 0 به اضافه C2 ضرب در منهای 3 به توان 0
این باید گفته برابر با منهای 1 باشه. اگه ساده کنم عدد به توان صفر را 1، پس C1 به اضافه C2 باید برابر منهای 1 باشه. خب این یه معادله. اینم که گفته A1 برابر 8، اینم شرط دومشه. خب اینم می نویسم A1 میگم برابر 8 هستش. خب از اینجا من باید به جای اینها 1 بذارم حاصل بشه 8. اینجا اگر 1 بذارم جایگذاری کنیم دیگه جواب رو بنویسیم. اگر 1 بذارم میشه 2 به توان 1، میشه 2 تا C1، این میشه اول. اینجا اگر 1 بذارم میشه منهای 3 به توان 1، میشه منهای 3 تا C به توان 2، منهای 3 تا C2. خب این گفته برابر 8. اینجا حالا میتونید این دستگاه دو معادله دو مسئولی رو با هر روشی بلدید حل کنید. بعد که حل کردید C1 و C2 رو اینجا قرار بدید تا جوابتون به دست بیاد. این حالتیه که دلتا مثبت باشه. سوال هست؟ مشکل هست؟ مشکلی نیست آقای علیرضا. لو سوالی نیست بچه‌ها. خب اینو پاک کنم. یه مثال دیگه هم حل کنم بعد. دوباره یه درجه ای دو گفته Rn برابر است با R اندیس n منهای 1. تو An دیگه ما با آ نشون میدیم، با همون آ نشون بدیم این کار. آ اندیس n برابر هستش با آ اندیس n منهای 1 منهای 1/4 آ اندیس های 2 گفته. خب این قطعا باید به ازای های بزرگتر مساوی 2. بعد شرط اولیه هم آ0 هم آ0 رو گفته 0. بعد آ1 رو هم گفته برابر 1 هست. حالا این رو من میخوام، پس این چیه؟ بازگشتیه دیگه. اینا همه بازگشتی هن دیگه آقای علیرضا. پس چی داریم حل میکنیم؟ خب کمترین اندیس رو دوباره پیدا میکنیم که آقای محمودی میگن دوباره همون آن منهای 2 که به جاش میذاریم آر به توان 3، منظور 1 دیگه. یکی به اندیس اضافه میکنم، آن منهای 1 میشه R1، این بر به توان. یکی به اندیس اضافه میکنم، این بر به توان اضافه میکنم. ادامه دارد ولی خب من لازم ندارم. اینا رو میبرم جایگذاری کنم. خب این آنی که اینجاست به دست آوردم، به جاش باید بذارم R2. این آین منهای 1 رو اینجا میخوام به جاش بذارم R. این آین منهای 2 هم میخوام به جاش بذارم 1. این معادله مشخصه رو به دست میارم. R به توان 2 منهای R به اضافه 1/4 ضرب در 1 برابر 0. این میشه معادله مشخصه که یک معادله درجه دوم. اگه به روش دلتا برید که دلتا برابر 0، ولی خب میتونم این رو بنویسم آر منهای 1/2 آر منهای 1/2 به توان 2 برابر 0 دیگه. اولی به توان 2 منهای 2 برابر اولی در دومی، اینم که دومی به توان. از اینجا نتیجه میگیرم که R برابر 1/2 ریشه مضاعف هستش. R برابر 1/2 ریشه ما هم مضاعفه. خب وقتی ریشه مضاعف هستش آن رو میتونم به دست بیارم، بگم آن برابر هستش با این حالت. هم گفتیم هر کدوم از حالت ها که پیش بیاد جواب ها از قبل معلوم هستند. از اینها ما فقط استفاده میکنیم. الان گفته که وقتی
دلتا صفر یه ریشه دارید، جواب از قبل به این فرمه. من فقط به جای آر باید این مقدارش یعنی 1/2 رو بذارم. آن برابر میشه با 1/2 به توان n ضرب در C1 به اضافه C2 ضرب در n. این میشه جواب این رابطه بازگشتی. ولی خب مشکلی که هستش باز همون حضور C1 و C2 هستش که این ذرایع جواب عمومی هستش، اینا نامشخصن. برای اینکه اینا رو مشخص کنیم باید از این شرط اولیه استفاده کنیم. گفته A0 برابر با 0. خب با جای n باید 0 بذارم، میشه 1/2 به توان 0 1/2 به توان 0 ضرب در C1 به اضافه C2 ضرب در 0. هر جای n دارم 0 میذارم. C1 به اضافه C2 ضرب در 0 برابر با چیه؟ گفته برابر با 0. خب اگر ساده کنم 1/2 به توان 0 که 1، اینم که میشه 0، فقط میمونه همین C1 که از اینجا مقدارش میشه 0. شرط دوم گفته A1 برابر با 1 هستش. خب بیایم اگر جایگذاری کنیم اینجا میشه 1/2 به توان 1 میشه همون 1/2. C1 به اضافه C2 ضرب در 1 هم میشه C1 به اضافه C2. گفته باید برابر 1 باشه. ولی خب اینو من میخوام حل کنم دیگه. این C1 از قبل مشخصه دیگه. C1 رو حساب کردیم، مقدارش رو تو گام قبلی شده 0. پس به جای C1 میارم میذارم 0. میشه 1/2 C1 1/2 C2. فقط داره اینطوری میمونه. 1/2 C2 1. پس C2 برابر 2 هستش. اینها رو ببریم جایگذاری کنیم تا جواب نهایی ما به دست بیاد. از اینجا اگر جایگذاری کنم آنی که داشتیم برابر میشه با آن برابر میشه با 1/2 به توان n ضرب در خب C1 شد 0 C2 هم شد 2 ضرب در n. پس میشه 2n 1/2 به توان n. جواب این معادله. این هم حالت دوم. آقای علیرضا من میکروفون تو فعال سلام استاد، ببخشید استاد خط آخر C2 رو نباید ضرب در 1 بکنیم یا لازم نیست دیگه بنویسیم؟ C2 رو نوشتم ضرب در 1. C2 ضرب در 1 میشه همون چند؟ C2 میشه. نه کلا میگفتم اینم لازم نیست بنویسیم یا اینجا جفت. آره نه خب مثلا یه عدد دیگه بود می نوشتیم دیگه، مثلا صفری که این بالا چون صفر میشد نوشتم اینجا، چون یه ضرب در 1 خودش میشد دیگه همون خود C2 رو نوشتم دیگه. استاد اگه امکانش باشه یه مثالم از جایگذاری حل کنیم ممنون میشه. چون میخوایم بریم ناهمگن جایگذاری باشه آخر جلسه حل کنیم دیگه. میخوایم این رو قطع نشه بعد این بریم سراغ ناهمگن ها. صدام دیگه همین قدره آقای کابلی. انشالله هفته بعدی که ماه رمضان تموم شد شاید صدام بیشتر بشه. فعلا دیگه در از این بیشتر نمیتونم. اینا حالتهایی بودند که ما معادلمون همگن بود، یعنی این fn رو میذاشتیم 0، بعد می اومدیم معادله رو خب همگن رو به دست می‌آوردیم. حالا حالت کلی تر این fn رو دیگه از اون حالت 0 خارج بکنیم، یعنی این هم بتونه تابع باشه. ببینیم این رو باید چطوری حل بکنیم. الان اینجا این معادله درجه دوم رو نوشته دیگه، طرف دوم گفته fn هستش، یعنی دیگه اون صفر نیست، یه تابع. در این حالت میگه ما یه جواب برای قسمت همگن باید پیدا کنیم. منظور چیه قسمت همگن؟ منظور اینه شما فرض میکنید معادله هر چی هم که این ور باشه برای شروع شما فرض میکنید طرف دوم صفره. یعنی من میام این همین معادله رو می نویسم آن به اضافه 2 به اضافه ب ضرب در آن به اضافه 1 به اضافه 3 ضرب در آن، میگم این برابر با صفره. این رو که برابر صفر قرار دادم این قسمت همگن جوابش رو به دست میارم، اسمش رو میذاریم ANH.
پس این ANH جواب قسمت همگن هستش. ما دیگه این رو یاد گرفتیم. ما ریشه ماده مشخصه رو به دست بیارید و از روی ریشان به دست میاریم. یه جواب هم برای قسمت ناهمگن به دست میاریم. قسمت ناهمگن یعنی همون معادله برابر با Fn باشه. یه جواب هم برای این قسمت به دست میاریم. حالا جواب ما چیه؟ این دوتا جوابی که به دست آوردیم با هم دیگه جمع کنیم این میشه جواب معادله ما. پس گام اول فرض میکنیم معادله همگنه. این ANH رو به دست میاریم بذاریم کنار. گام دوم فرض میکنیم که ناهمگنه. جواب ناهمگن ANP رو به دست میاریم با هم جمع میکنیم. اینو که بلدیم. حالا اینو چطوری به دست میاریم؟ در حالت کلی خب روش های مختلف هست ولی یه روش عمومی برای همه FN ها نیستش. چند تا حالت خاص رو ما میخوایم بررسی بکنیم که Fn حالتهای خاص باشه. یکی اینه که R به توان n جزء معروف ترین هاست. میگه طرف دوم فرض کنید برابر بشه یه عددی به توان n. مثلا این معادله‌ای که ما نوشته بودیم بود AN به اضافه معادله‌ای که ما نوشته بودیم. اون معادله اول من کجا اینجاست. AN به اضافه 1 منهای AN منهای AN منهای 1 به اضافه حالا فرق نمیکنه منهای 6 تا AN منهای 2 ما میگفتیم برابر صفر باشه. این میگه فرض کنید طرف دوم یه عددی به توان n باشه. مثلا فرض کنید 2 به توان n باشه یا مثلا فرض کنید 4 به توان n باشه یا مثلا فرض کنید 5 به توان n باشه. خلاصه این که یه r به توان n باشه. منظور از این r یه عددی به توان n باشه. میخوام جواب رو به دست بیاریم. من یادم رفت باید اون تمرین رو هم بارگذاری کرد. یه لحظه این باشه اینجا. تمرین رو میخوام بارگذاری کنم. این نشون بدم بعد برگردیم این رو بگم عذرخواهی میکنم. این تمرین رو چون همگنه میخوام این رو بذارم در سمیات توضیح بدم درباره تمرین. بعد ناهمگن رو میگم. خب یه دنباله داده تو این تمرین. گفته که جملاتش این شکلی 1 3 4 7 11 هر جمله غیر از اون دوتا جمله اول یعنی غیر این 1 و 3 هر جمله مجموعه دوتا جمله قبلیه. این دنباله کدومه؟ چه دنباله ایه؟ هر جمله مجموعه دوتا جمله قبلی هستش. فیبوناچی. ولی خب تفاوتش با فیبوناچی در اینه که دوتا جمله اول فیبوناچی چیه؟ دوتا جمله اولش یکه. یک و یک هستش و خب اینا با هم جمع میشن. خب یک با یک جمع بشه میشه دو. دو با یک جمع بشه میشه سه و همینطور. پس این یک آهندیس صفر ماست. این ثابت یکه. این یک دوم آهندیس یک ماست. آهندیس یک هم دوباره یک در فیبوناچی. ولی اینجا خب دنباله به این شکل 1 3 4 7 تا الی آخر. این یک همون آهندیس صفر ماست که برابر یک هستش. این سه دوباره ثابته. آهندیس یک ماست که برابر سه. مابقی دیگه با هم جمع میشه. خب ما برای اینکه بتونیم جمله عمومیش رو به دست بیاریم و حل کنیم اول باید رابطه بازگشتیش رو بنویسیم دیگه. رابطه بازگشتیش چطوری هستش؟ هر جمله AN چطوری به دست میاد؟ مثلا اینجا جمله این بعدی مثلا جمله A2 چطوری به دست میاد؟ این سه. این 4 که به دست اومده چطوری به دست میاد؟ 3 به اضافه 1 یعنی دو تا جمله قبلی جمع میشه دیگه. درسته؟ یعنی A0 به اضافه A1 میشه همون A2 ما دیگه. درسته؟ پس این AN باید با دو تا جمله قبلیش جمع بشه دیگه. اینو چطوری بنویسیم؟ کلی بگیم یک جمله AN هستیم. A2 میشه A0 به اضافه A1 دو تا جمله قبلش با هم جمع میشه. پس این AN چی میشه؟ دقیقاً دیگه آقای علیرضالو
میگن دو تا جمله قبلی باید با هم جمع بشه، یعنی جمله قبلش که میشه آن منهای یک به اضافه جمله قبلترش که آن منهای دوه باید جمع بشه. این میشه رابطه کلیش به ازای انهای بزرگتر مساوی دو دیگه، به ازای انهای بزرگتر مساوی دو، چون آ0 و آ1 دیگه از اینجا ثابته و جملات اوله. تو حتی فیبوناچی هم باز این دوتا جمله اوله. این رو حل کنید، بعد ببینید جواب عمومیش چطوریه. C1 C2 رو به دست بیارید. خب رابطه کلیش پس بدون C1 و C2 به دست میاد. بعد میگه که چی how many of the following statements are true. چند تا از این گزاره ها درست هستن. ممکنه که همشون هم درست باشه. جمله 20 قابل تقسیم هست، بخش پذیر هستش بر دو. جمله 30 بخش پذیر بر سه. جمله 40 بخش پذیر بر 5. جمله 50 بخش پذیر بر فلان. فقط حواستون باشه دیگه جمله 20 این ما چون از صفر شروع کردیم جمله 19 این میشه. شما یه رابطه به دست میارید برای آن. مثلا فرض کنید آن میشه 2 به توان n به اضافه رابطه قبلی اینطوری بود دیگه، 2 به توان n ضرب داره مثلا یه n میشه، یه همچین حالتی. حالا مثلا آ19 ما میشه همون آ20. به دست بیارید ببینید آیا هستش، بخش‌پذیر هستش یا نه. هر کدوم رو بررسی کنید، فقط جواب تست نمیخوام، یعنی کلا اینو حل کنید، جواب رو به دست بیارید، بعد درباره تک تک اینها بحث کنید که جمله 20 چنده، به دو بخش پذیر هستش یا حله. پس آقای علیرضالو اینو میتونم بذارم در سمیات به عنوان تمرین. همگن هم که هستش دیگه، همون حالت قبلیه. این از اینو پس میذارم درس. توضیح دادم دیگه آقای. فعلا اینو جواب بدید فعلا آقای حامد خانی. خب برگردیم اینجا ادامه بدیم. گفتیم ناهمگن باشد fn باشد و fn طرف دوم یه عدد به توان n r به توان n باشد. خب همگن رو به دست میاریم، غیر همگن رو چطوری به دست میاریم؟ اگه اینجا r به توان n باشه، مثلا 2 به توان n باشه، طرف دوم یعنی این با an p نشون میدیم. an p ما هم همون هستش یه عدد، مثلا فرض کنید یه مجهولی مانند a ضرب داره همین 2 به توان n. اگه مثلا 4 به توان n باشه، آن پی ما دوباره مثلا یه عدد هست ضرب در 4 به توان n. اگه 5 به توان n باشه، آن پی ما هست آ ضرب در 5 به توان n. منتها فقط این جمله تمام نمیشه، ما باید این 2 به توان nی که اینجا هست بررسی کنیم ببینیم آیا در جواب قسمت همگن هم این رو میبینیم یا نمیبینیم. 4 به توان n رو اینجا آیا میبینیم یا نمیبینیم. در حالت کلی میگیم اگه fn به صورت r به توان n باشه، an p هم مثلا برابر هستش با یه آیی ضرب داره همون عدد به توان n، فرقی نمیکنه. حالا اینجا یه دونه عبارت میتونه اضافه بشه. چطوری هستش؟ شما میاد این رو نگاه میکنید. اگه این r به توان n مثلا 2 به توان n یک بار در قسمت همگن بود، شما یه دونه n هم اگه نبود حالت اول میگه اصلا مثلا 2 به توان n تو قسمت اول نبود، تموم شد، این همین جوابش به این فرمه. 4 به توان n تو این همگن نبود، تموم شد، همینه. یا کلی بگیم r به توان n اگر نبود تو همگن، آن پی شما به این فرمه تموم شد و رفت. ولی اگر یک بار دیدید، مشاهده کردید در جواب این آن مثلا به این فرم باشه، این r به توان n رو یه بار دیدید، یه دونه ضرب در n میکنید. اگه یه بار 2 به توان n رو دیدید، یه n اینجا باید ضرب کنید. و اگر دو بار دیدید r به توان n رو، یعنی ریشه شما مضاعف بود، این دفعه n به توان 2 رو اینجا ضرب میکنید. پس این حالتی که اصلا نباشه r n تو همگن، اگه یه بار باشه یه n ضرب کنید به این فرم، اگر هم دو بار باشه
به این فرم ضرب کنید، یعنی n به توان 2 رو ضرب کنید. حالا اینجا چند تا مثال هست با هم دیگه، فعلا فقط r به توان n شون رو کار کنیم، بعدا چند جمله ای هاشون رو بنویسیم. این معادله رو گفته حل کنید. فرض کنید که فعلا طرف دوم یکی از اینها باشه، مثلا فرض کنید طرف دوم هم باشه 6 تا 3 به توان n. این رو بنویسم به جای fn، بنویسم به جای این fn، به جای این fn می نویسم 6 ضرب در این حالت رو دارم بررسی میکنم، 6 ضرب در 3 به توان n. این معادله منه. آن به اضافه 2 منهای 10 تا آن به اضافه 1 به اضافه 21 تا آن برابر 6 تا 3 به توان n. اینو میخوام جوابش رو به دست بیارم. خب جواب اینطوری هستش که اول ما میگیم اصلا معادله فرض کنید همگنه، یعنی فرض کنید طرف دوم برابر صفره، این 6 تا 3 به توان n نیست. بعد بیایم این رو با هم دیگه حل کنیم. خب برای اینکه حل کنیم کمترین اندیس این معادله، کمترین اندیس کدومه؟ این دفعه کمترین اندیس بچه‌ها میگن این آ اندیس n هستش. پس به جای آ اندیس n باید جایگذاری کنم r به توان 0، منظور همون یک. به جای یه دونه به اندیس اضافه میکنم آن به اضافه 1 r به توان 1، یه دونه به اندیس اضافه میکنم آن به اضافه 2، این ور میشه r به توان. اینا رو میبرم در معادله جاگذاری کنم. آن به اضافه 2 شد، این آن به اضافه 2 شد r به توان 2 منهای 10 تا آن به اضافه 1، آن به اضافه 1 هم که شد خود r به اضافه 21 تا به اضافه 21 تا آن که آن کمترین اندیس شد 1 برابر 0. پس من فرض کردم همگنه، برابر 0 قرار داد. این رو حالا این اومده حل کرده، دلتاش مثبت بوده، دو تا ریشه به دست آورده، R1 برابر با 3 و R2 رو برابر با 7 به دست آورده. خب میگه وقتی دو تا ریشه داریم پس ANH ما به این فرم میشه C1 3 به توان N به اضافه C2 7 به توان. این همون کاریه که تا الان انجام دادیم. تا اینجا آیا مشکلی هست، سوالی هست؟ این میشه جواب قسمت همگن ANH. تا اینجا پس آقای علیرضا میگن همون کاریه که تا الان انجام کردیم. حالا ANP رو چطوری به دست میاریم؟ میایم میگیم طرف دوم چیه؟ طرف دوم هست 6 تا 3 به توان n. خب من وقتی که fn برابر 6 تا 3 به توان n هستش، قرار شد ANP ما هم برابر 6 که هیچی ضریب با اون کاری نداریم، پس این 6 ضریب اشکال نداره چون ضرب شده با اون کاری نداریم. 3 به توان n باشه ANP ما هم آ ضرب در 3 به توان n هستش. منتها ممکنه اینجا n باشه، n2 باشه یا هیچی نباشه. چطوری تشخیص میدیم؟ میایم دنبال 3 به توان n در این جواب میگردیم. میگیم خب الان اینجا یه دونه 3 به توان n اینجا داریم، این 7 به توان n یک بار دیده شد. این 3 به توان n اینجا یه بار هست. وقتی یک بار هست ما هم یه دونه ضرب در n میکنیم، این رو میشه a ضرب در n ضرب در 3 به توان n که این a مجهولیه که باید حساب بشه. پس این هم اومده گفته که اگه 6 تا 3 به توان n باشه جواب میشه a6، منظور یه ضریبه دیگه، ضرب در n 3 به توان n، حالتی که یک بار این ریشه رو اینجا میبینه. پس فهمیدید چی شد، چطوری شد؟ صورت سوال رو عوض میکنم. فرض کنید بگه برابر هستش با مثلا 9 به توان، مثلا 5 تا 9 به توان، یه عدد هم باشه مثلا 5 تا 9 به توان n باشه. خب حالا اینو میخوام حل کنم. دوباره اول فرض میکنم همگنه، همینا رو مینویسم، ANH رو به دست میارم.
بعد میام میگم خب طرف دوم الان آر به توان n هستش. وقتی طرف دوم آر به توان n 5 تا ضرب در 9 به توان n، میگم اون آن پی من هم آن پی هم همون برابر هستش با یه عدد ضرب در 9 به توان n. خب سوال میپرسم آیا 9 به توان n رو اینجا داشتم یا نداشتم؟ این 3 به توان n، این 7 به توان n. 9 به توان n اصلا اینجا نبوده، پس همین این میشه جواب. تموم شده رفت. فرم کلی جواب قسمت ناهمگن به فرم آ 9 به توان n در میاد. چرا؟ چون که دیگه 9 به توان n رو اینجا به عنوان ریشه در قسمت همگن نداشتیم. خب دوباره صورت سوال رو عوض کنیم. مثلا این حالت گفته طرف دوم بشه 4 تا 3 به توان n به اضافه 3 تا 7 به توان n رو بنویسیم. طرف دوم این معادله میگه فرض کنید بشه 4 تا 3 به توان n به اضافه 3 تا 7 به توان n. خب اینا با هم دوباره همگن که همونه، عوض نمیشه. اینا با هم جمع شده، ما هم جوابهای عمومی اینها رو باید با هم دیگه جمع بکنیم. خب یکی یکی می نویسم. میگم برای این 4 تا 3 به توان n آن پی برابر میشه با، برای 4 تا 3 به توان n میشه مثلا فرض کنید یه دونه آ1 ضرب در 3 به توان n. بعد میپرسم که آیا این 3 به توان n رو اینجا دیدیم یا نه؟ یه بار دیدیم، اینجا هستش 3 به توان n، یه دونه n هم ضرب کنم به اضافه. برای 7 به توان n هم مثلا میشه یه دونه آ2 ضرب در 7 به توان n. خب سوال میپرسم آیا 7 به توان n رو اینجا دیدیم؟ آره یه بار دیدیم. دو بار هم نه، یه بار دیدیم، پس به جای اینجا یه دونه هم n میذاره، میشه آ9 n ضرب در 3 به توان n به اضافه آ10 n ضرب در 7 به توان n. پس این نحوه حل هست زمانی که طرف دوم بشه عدد به توان n. یا مثلا اینجا میگه فرض کنید طرف دوم این برابر باشه با به جای fn گفته 5 تا منهای 2 به توان n باشه، این معادله ما باشه. خب اینو من میخوام بیام حل کنم. اول فرض میکنم معادله همگنه و آن h رو به دست میارم. کمترین اندیس کدومه؟ این معادله رو میخوام حل بکنم. فعلا فرض کردم همگنه. خب میخوام کمترین اندیس رو به دست بیارم و ریشه معادله مشخصا پیدا کنم. کدومه کمترین اندیس؟ آن منهای 2 این دفعه کمترین اندیس آقای طالب و آقای محمودی میگم. پس آن منهای 2 رو باید به جاش بیارم بذارم آر به توان 0 یا همون بذارم 1. خب یکی به اندیس اضافه میکنم میشه n منهای 1. یکی به توان اضافه میکنم میشه آ1. یکی به اندیس اضافه میکنم میشه آن. یکی به توان اضافه میکنم میشه آر2. اینا رو میبرم در معادله جایگذاری کنم. خب معادله آن شده آر به توان 2 به اضافه 4 تا آن منهای 1. آن منهای 1 شده اینجا آر. خب به اضافه 4 تا آن منهای 2 به اضافه 4 تا آن منهای 2 که اینجا گفتیم 1 برابر با 0. معادله رو همگن فرض کردیم. خب این رو اگر بخوام حل بکنم میتونید با دلتا برید و بگید دلتاش 0، ولی خب میتونیم این رو همون بگیم این هستش آر به اضافه 2 به توان 2 برابر با 0 هستش که آر برابر میشه با منهای 2 ریشه مضاعف هست. در ریشه مضاعف ما میگفتیم که آن اچ ما به این شکل می نوشتیم. آن اچ ما برابر هستش با ریشه به توان n، یعنی اون منهای 2 به توان n ضرب داره. خب این برم که ثابت c1 به اضافه c2 ضرب داره n شد. حالا این اومده این منهای 2 به توان n رو ضرب کرده، شده منهای 2 به توان n ضرب داره c1، یه بار هم ضرب داره این شده. میگه این جواب قسمت
همگن شما هستش. جواب قسمت همگن رو به این فرم نوشت. مشکلی که نیست در قسمت همگن. خب حالا قسمت ناهمگن. میگیم طرف دوم چیه؟ 5 تا منهای 5 که اصلا تاثیر نداره ضریب اف اینی که طرف دوم به ما داده برابر هستش با 5 تا منهای 2 به توان n. خب من میگم برای یه همچین اف اینی این آن پی برابر میشه با یه عدد، حالا مثلا فرض کنید آ ضرب در همون منهای 2 به توان n. بعد باید بپرسم که این منهای 2 به توان n آیا اینجا دیده شده؟ آره، توی جواب ها هست. چند بار هست؟ یه بار اینجا هست، یه بار اینجا هست. 2 بار دیده شده. پس اینجا یه دونه n به توان 2 میذارم. پس جواب قسمت همگن میشه، فرم کلش میشه آ تا n به توان 2 که خب جواب اصلی هم میشه مجموع این دوتا جوابی که به دست آوردیم دیگه. خب این پس حالتی که طرف دوم عدد به توان n باشه. سوال هست؟ مشکل هست در این حالت؟ چیم ادامه بدیم؟ چه سوال هست؟ مشکل هست از این حالت؟ حالتی که طرف دوم r به توان n، یعنی یه عدد به توان. چون بعد ظهری ماه رمزونی خوابیده همه. مشکلی نیست بچه ها؟ میتونیم ادامه بدیم؟ خب اون حالتی بود که r به توان n بود. گفتیم a ضرب در r به توان n و تست کردیم که ببینیم چه اتفاقی میفته در طرف دوم. حالت بعدی میگه اگه این fn شما چند جمله‌ای باشد، حالت بعدی میگه اگر این چند تایی که نوشته، میگه اگر fn شما چند جمله‌ای باشه، مثلا یه عدد تنها باشه که خب میشه چند جمله از درجه 0. این n به توان 1 میشه چند جمله از درجه 1. این n2 میشه درجه 2. n به توان t میشه چند جمله از درجه t. در این حالت اون ANP شما هم باز چند جمله ایه. پس این هم آسونه. اگه طرف اول چند جمله ای باشه، طرف دوم هم چند جمله ای. چه جور چند جمله ای؟ درجه ها برابره. درجه 0 اینم یه عدده، درجه 0. درجه 1 چند جمله ایه، درجه اول. درجه 2 چند جمله ایه، درجه 2 تا الی آخر. اینم اینو میگه. بعد Rn که گفتیم میگه اگر سینوس مثلا ستتا یا کوسینوس ستتا باشه این یه عدد. در این حالت سینوس و کوسینوس هیچ فرقی با هم نداره. در این حالت هم جواب به این فرمه میشه a ضرب در سینوس n تتا به اضافه b ضرب در کوسینوس n تتا. پس سینوس و کوسینوس هم با هم فرقی نداره. هر کدوم که طرف دوم باشه جواب به این فرمه. اگه میگه اینا ترکیب شده باشن، ضرب شده باشن، مثلا چند جمله‌ای ضرب در آر به توان n شده، شما هم بیاید اینا رو ضرب کنید. یا مثلا آر n ضرب در سینوس یا کوسینوس شده، شما هم بیاید به این جمله‌ای که اینجا هست آر به توان n رو ضرب کنید. پس اگر ضرب شدن ضرب کنید، اگر جمع شدن هم جمع کنید تا الی آخر. مثلا میگه که اگر طرف دوم بشه n2 به اضافه 3 تا سینوس 2n، خب این n2 آن پیش یه دونه چند جمله ایه. این چون درجه دومه
چند جمله درجه دوم میشه، یعنی میشه A0 به اضافه A1 n به اضافه مثلا یه A2 ضرب در n به توان 2 میشه. این میشه مربوط به این. حالا برای سینوس 2n چی میشه؟ این هم میشه مثلا A ضرب در سینوس 2 تتا به اضافه B ضرب در کوسینوس 2 تتا. چون اینها با هم جمع شدن، اینم میاد این دو تا رو با هم جمع میکنه، میگه پس ANP این دو تا با هم دیگه جمع میشه. ضرب رو هم که اینجا گفته دیگه ضرب هم میشه، شما بیاید با هم دیگه ضرب بکنید. مثال این دنباله رو اومده دیگه، جواب‌ها رو کامل ببینیم. تا اینجا فقط فرم رو به دست می آوردیم، جواب‌ها رو کامل به دست بیاریم. اینجا این دنباله غیر همگنه، طرف دوم یه 2 به توان n داره. برای حل قرار شد اول فرض کنیم مثلا همگنه، کلا همه چی رو بذاریم کنار، فقط جواب قسمت همگن رو به دست بیاریم. گفته طرف دوم بشه 0، کمترین اندیس رو پیدا کرده، به جاش 1 گذاشته، r برابر 1 ریشه مضاعف شده، این جواب رو به دست آورد. خب میاد اینو نگاه میکنه، میگه این 2 به توان n، fn 2 به توان n. بعد میگه که خب آن ما هم میشه این وقتی 2 به توان n، آن پی هم برابر میشه با یه عدد مانند آ ضرب در 2 به توان n. بعد نگاه میکنم ببینم آیا 2 به توان n رو اینجا دارم یا ندارم. 2 به توان n اینجا نیستش، وقتی نباشه این همون آ تا 2 به توان n میشه جواب قسمت ناهمگن ما. جواب کلی مجموع این دوتاست که اینجا اومده جمع کرده. حالا این آ چطوری به دست میاد؟ این معادله رو باید بیاریم در معادله اصلی جایگذاری کنیم. خب آن میشه آ تا 2 به توان n. 2 تا آن منهای 1، 2 تا به جای n گذاشته آن منهای 1. منهای آن منهای 2 به جاش گذاشته آن منهای 2 به اضافه 2 به توان n که خب این هم آورده طرف اول برابر 0، ساده کرده از اینجا آ رو به دست آورده که آ شده 4. پس این که میگیم آ تا 2 به توان n همون 4 تا 2 به توان n. این رو بیاریم با این جمع بکنیم، جواب رو به دست بیاریم، میشه C1 به اضافه C2n به اضافه 4 تا 2 به توان n. حالا C1 C2 چیه؟ دیگه این رو از قبل میدونیم، از این شرط اولیه ها C1 و C2 به دست میاد. A0 برابر 1، A1 برابر 2. از این دوتا اینجا جایگذاری میکنه، ولی خب این دفعه دیگه این 4 به توان n هم باید بمونه ها. به جای n ها 0 میذاره میگه 1، به جای n ها 1 میذاره دیگه برابر 2. از اینجا C1 و C2 رو هم به دست میاره، میشه جواب نهایی. یا مثلا مثال بعدی، اینم باز دوباره همون دنباله فیبوناچیه فکر کنم. آره دیگه به نظر میاد فیبوناچیه، ولی خب با آ0 رو آ0ش 2، آ1ش 3، یعنی دو تا جمله اول 2 و 3 ما بقی با هم جمع میشه و غیر همگن. خب اول میاد فرض میکنه همگن است، جواب 2 تا ریشه به دست میاره. خب 2 تا ریشه میشه C1 ریشه اول به توانه، C2 ریشه دوم به توانه. اینو میذاره کنار. بعد میاد اینجا میگه خب اینجا جواب این fn ما سن به اضافه 1. این چند جمله‌ای درجه چنده؟ سن به اضافه 1 میشه چند جمله‌ای درجه چند؟ بیشترین توان n آقای اسماعیلی میگن 1، پس این میشه درجه اول. پس آن پی هم میشه درجه اول. این دیگه آسونه. آن پی هم میشه یک چند جمله‌ای درجه اول، یعنی میشه A0 به اضافه A1 ضرب در n به توان 1. همینجا هم تموم کنم. این هم میشه آن پی که اینجا هم همینو گفته دیگه، A به اضافه A1. جواب هستش مجموع اینها. بعد آ رو با جایگذاری به دست آورده، آ شده 10، C1 C2 هم که با شرط اولیه به دست میاد، ولی خب اینا دیگه
محاسباتشون یه ذره چون کار داره که انجام نداده ظاهرا. مثلا اینجا دوباره دو به توان n اومده قسمت همگن رو حل کرده. خب دو تا دو به توان n اینجا هست دیگه. جواب قسمت همگن چون این دو به توان n دو بار اینجا دیده شده ضرب در n دو میکنه. بعد اینها رو با جایگذاری این رابطه رو جایگذاری میکنه در معادله اصلی آ رو به دست میاره که شده 1/2 C1 و C2 از روی ریشه معادله به دست میاد. خب برگردیم به اون مثال اول که جدول رسم کرده بود برای حالات مختلف. این مگر حذف بکنه اینا رو پاک، من دارم سعی میکنم پاک بشه. خب اینطوری بود آن به اضافه 2 منهای 10 تا آ اندیس n به اضافه 1 به اضافه 21 تا آ اندیس n. خب حالا طرف دوم حالات مختلف رو خودمون تست میکنیم. مثلا فرض کنید بگه برابر هستش با 3 تا سینوس مثلا 4 n به اضافه شاش کدوما بودن؟ به اضافه 5 به توان n. اون خب آ0 و آ1 هم که باید به ما بده. خب این معادله رو حل بکنیم، ولی خب فرم کلی جواب رو میخوایم، یعنی اون ضرایب رو نمیخوایم حل کنیم. اول میایم این معادله رو قرار شد قسمت همگن رو به دست بیاریم بذاریم کنار، با اون کاریمون نباشه. پس من اول میام میگم که فرض کنم معادله همگن هست، یعنی طرف دوم اصلا برابر 0 است و ANH رو به دست بیارم. خب اومدیم گفتیم این کمترین اندیس میشه 1، یعنی AN میشه 1 که آقای محمودی میگم. پس با این حساب AN به اضافه 2 میشه R2، اینم میشه منهای 10 تا R، اینم میشه به اضافه 21 برابر 0 میشه. در این حالت ما کاری که میکنیم 2 تا آر رو به دست آوردیم. 2 تا آر رو به دست آورده بود 3 و 7 بود. آر برابر 3 و آر برابر 7 بود. از این نتیجه گرفته بود که این آ اندیس NH جواب قسمت همگن برابر میشه با حالا یه دونه C1 ضرب داره مثلا ریشه اول 3 به توان n به اضافه C2 ضرب داره ریشه دوم 7 به توان n. با این ما دیگه کاری نداریم. مثلا اینجا یه دونه خط میکشم، این جواب قسمت همگنه دیگه، کاری هم با اون طرف دوم این اصلا نداره. اینو بذارم کنار. بعد میرم طرف دوم، میگم طرف دوم دو تا عبارته، یه دونه سینوس n تتاست، یه دونه هم 5 به توان n. پس یه دونه Fn در طرف F1 بگم، مثلا F1 هست که هستش 3 تا سینوس 4n. خب وقتی اینجا سینوس باشه ANP معلومه، ANP برابر میشه با ظریف که تأثیری نداره، میشه مثلا آ ضرب در A1، مثلا بگیم آ ضرب در کوسینوس همون تتا 4n n تتا به اضافه A1 کوسینوس n تتا به اضافه B1 یعنی 4 تا تتا به اضافه B1 سینوس B1. حالا هر اسمی که میخواد سینوس همون عبارت 4 تا تتا. این میشه جواب مربوط به این سینوس 4. ولی خب یه دونه 5 به توان n هم داره.
پس یه دونه F2N هم اینجا هستش که این F2N برابر 5 به توان N. گفتیم که اینجا اون ANPش مشخصه، این هم برابر هستش با مثلا A2 ضرب داره همون 5 به توان N. خب میریم نگاه میکنیم ببینیم آیا 5 به توان N رو اینجا داریم، این 3 این هم 7 نداریم، پس اینجا ضرب داره هیچی نمیشه. با این حساب فرم کلی جواب یعنی ANP که ما دنبالشیم، چون اینا با هم جمع شدن ما هم با هم جمع میکنیم، یعنی میشه A2 یه عددی مانند A2 ضرب در 5 به توان N به اضافه حالا همون عبارت دیگه A1 کوسینوس به اضافه به x سینوس 4 تا N میشه جواب قسمت هم. فرم کلیه دیگه، اون جایگذاری و به دست آوردن آن و به ان رو دیگه از همون ناخواسته، چون سخت میشه دیگه اینا رو هم جایگذاری کنیم، خیلی زمان میبره. مشکلی هست؟ سوالی هست؟ مثال رو عوض میکنم. فرض کنید مثلا باشه یه عدد، حل کردم دیگه، این درجه 2 رو حل کنید با استفاده از روش دیتا یا حالا هر روشی که بلد هستید. این رو حل کنید حتما R برابر 3 و 7 باید باشه. از کتاب، من که از کتاب نوشتم، ولی خب شما میتونید با استفاده از روش دلتا یا حالا هر روشی که بلد هستید تجزیه کنید. البته جمله مشترک ها ببینید، دو تا عدد که جمع نه دیگه، جمعشون منهای 10 ضربشون مثبت 21 باشه میشه منهای 3 و منهای 7 دیگه، درسته؟ این دو تا عدد که جمعش بشه منهای 10 ضربش بشه 21 میشه منهای 3 و منهای 7، پس ریشه میشه قرینه اونا دیگه 3 و 7. اتحاد جمله مشترک هم هست، دو تا عدد که جمعش آره این میشه x به اضافه 3 در x به اضافه 7، x منهای 3 در x منهای 7 میشه. اتحاد جمله مشترک دیگه، دو تا عدد جمعش بشه این، یعنی منهای 10 ضربش بشه مثبت 1 میشه منهای 3 و منهای 7. وقتی اونا منهای 3 و منهای 7 هن ایشا میشه مثبت 3. خب این دفعه مثلا فرض کنید که یه دونه 3 به توان n، چند جمله‌ای بنویسم. مثلا فرض کنید که n به اضافه 4 ضرب داره یه دونه 3 به توان n شده باشه، یه حالت اینه که ضرب شده باشه منهای مثلا یه دونه سینوس که تو مثال قبلی نوشتیم، منهای مثلا 4 تا یه دونه عدد اینجا 4 تا کوسینوس این دفعه مثلا 5 تا n شده باشه، به اضافه یه دونه هم مثلا فرض کنید که 8 شده باشه، این هم باشه n به توان 2 به اضافه 4 دیگه. الان آره همه فرم ها اینجا هست. خب اینو من میخوام حل بکنم، دوباره میگم جواب قسمت همگن که همونه، فرض میکنم اصلا طرف دوم صفره، همین دوباره به دست. بعد میام حالا جواب قسمت غیر همگن. اینجا یک چند جمله درجه 2 دارم، فعلا این رو بنویسم. میگم یه دونه f1 n دارم n2 به اضافه 4، این چند جمله درجه 2. پس ANP برای این حالت میشه چی؟ فعلا فقط اینو دارم مینویسم n2 به اضافه 4. پس آن به اضافه پیش میشه چند؟
A2 به اضافه 4 دیگه. بقیه بچه هم نظر بدید. این هستش N2 به اضافه 4. آین پیش چی میشه؟ بقیه ظاهرا خوابن آقای علم. آقای علی رزالو هم که گذاشت رفت دیگه کلا. بچه الان این اندو به اضافه 4 طرف دوم چی میشه؟ آین پیش چی میشه جواب همگنش غیر همگنش؟ یعنی این درجه دومه دیگه، درسته؟ آن2 به اضافه 4 این درجه دومه، اینجا هم باید درجه دوم بشه. یعنی شما یک معادله کامل درجه دوم می نویسید، میشه A0 به اضافه A1 ضرب در n به توان 1 به اضافه A2 ضرب در n به توان 2. A0 A1 A2 عددهای نامشخصه. این وقتی درجه دوه، شما اینجا یه معادله کامل درجه دوم بنویسید. مثلا درجه 3 بود، این بود n 3 به اضافه 4، من یه دونم اضافه میکردم، میگفتم A3 n به توان 3 و به همین شکل. پس این ور درجه 2 بود، ما هم الان اومدیم اینجا درجه 2 نوشتیم. دیگه بیشتر از این کامل نداشت. خب این از این. یه دونه 3 به توان n هست. برای این 3 به توان n حالا بیایم بنویسیم. 4 یه عدد دیگه، اون کلش یه دونه چند جمله درجه 2 دیگه. کل این n2 به اضافه 4 یه دونه درجه 2. این درجه 0 میشه. مثلا بخواید بنویسید، باید به جای 4 هم مثلا یه دونه بنویسید A3. خب این A3 با این A0 جمع بشه یه دونه عدد میشه دیگه. اسم اون عدد همون میشه A0 که اونجا نوشته شده. دیگه نیازی به نوشتن اون نیست. کلش رو یه جا حساب کردیم. هر دو رو یه دونه درجه 2 حساب کردیم. خب جمله بعدی که گفته 3 به توان n هست، همون عدد به توان. یه دونه F2 داریم که 3 به توان n هستش. خب آن پی اینجا چیه؟ گفتیم آن پی یه عدد ضرب در همون 3 به توان n هستش. حالا یا اینجا یه n1 n2 داریم یا اینکه نداریم. میایم نگاه میکنیم ببینیم آیا 3 به توان n رو اینجا داشتیم یا نداشتیم و اگه داشتیم چند بار داشتیم. الان 3 به توان موجوده و فقط یه بار داریم دیگه. چون یه بار داریم پس یه دونه n به توان 1 هم ضرب کنم. اینم هست. یه دونه هم 4 تا کوسینوس 5n داریم. f3 برابر هستش با 4 تا کوسینوس 5n داریم که اگه سینوس هم بود این هم از قبل مشخص، این هم برابر هست. آها رو شماره بذاریم، قاطی نکنیم. این آ تا 2 رفتیم، اینو اسمشو بذاریم A3 و همینطور ادامه بدیم. این مثلا میشه A4. خب چون کوسینوس یا سینوس دیگه از قبل مشخصه، آن کوسینوس 5 تا به اضافه آی بعدی ضرب در سینوس 5 این میشه، تتا نمیشه. این به اضافه A5 سینوس 5n سینوس 5 تا n. این هم از این. دیگه یه دونه هم 8 داریم اینجا. این 8 رو هم مجبور هستیم که حالا اینجا بنویسیم. بگیم f4 برابر 8. پس آین این چی میشه الان؟ دقیقا یه دونه عدد میشه، یه دونه میشه. چون درجه صفره این هم میشه درجه صفر. حالا ما تا 5 اومده بودیم، این رو هم اسمش رو بذاریم 6. خب حالا بنویسیم دیگه. بگیم این چند جمله ضرب در 3 به توان n شده بود. پس این دوتا باید ضرب در هم بشن. آن پی که دنبالش هستم برابر میشه با اون دوتای اول باید ضرب در هم بشه. یعنی A3 ضرب در n ضرب در 3 به توان n
باید ضرب در اون چند جمله‌ای درجه 2 بشه. A0 به اضافه A1 ضرب در n به اضافه A2 ضرب در n به توان 2 بشه. بعد چی شده؟ منهای اون jumله کوسینوس شده. منهای جمله کوسینوس رو بنویسید. A4 کوسینوس به اضافه A5 سینوس شده به اضافه 8 شده. به اضافه 8 هم که شد آهندیس 6. آهندیس 6 این هم میشه جواب کلی ما. فرم کلی جواب دیگه. قطعا در صورت سوال باید به ما گفته باشی که فرم کلی بگید و الا دیگه جایگذاری این به دست آوردن آها خیلی کار مشقت باری خواهد بود. خب پس این همین دیگه حالات مختلف همین ها بودن دیگه. در جدول ما یا یک چند جمله ای داریم که گفتیم مثلا مثل این حالت از هر درجه شما هم همون درجه هم. یا عدد به توان n، این r به توان n رو داریم که دربارش بحث کردیم. یا سینوس و کوسینوس انتتا داریم که مشخصه، اینم که دوباره چند جمله دیگه. حالات دیگر رو ما نمی کنیم، فقط همین ساده ترین حالات رو میکنیم.